کی فریم گذاری توی پریمیر یه مبحث خیلی خیلی خفنه. بذارید خیلی ساده تر بهتون بگم. ببینید مثلا من میخوام این لوگو رو از اینجا که نقطه A باشه بیارم به نقطه B. خیلی ساده اگه بخواد بره میتونه اینجوری بره. میبینید؟ از نقطه A رفت به نقطه B. خیلی ساده رفت. حالا میتونیم خیلی قشنگ ترش کنیم. از اینجا بره به نقطه B. میبینید؟ یه جوری دیگه رفت. یعنی یه حالت گرافیکی گرفت. حالا باز هم میتونیم قشنگ ترش کنیم. از اینجا بره به اینجا. حالا دیدید چجوری رفت؟ باز هم قشنگ تر رفت. حالا باز هم میتونیم جلوه خیلی بهتری بهش بدیم. از اینجا بره به اینجا. میبینید؟ کلی کار میشه کرد و هر بار قشنگ تر شد. نظرتون نیست؟ توی این ویدیو یاد میگیرید که چجوری حرفه‌ای داخل پریمیر کیفریم گذاری کنید و جلوه خیلی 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 قشنگتری رو به کیفریم هاتون بدید. این مثال ساده بود و شما ذهن هوشمندی دارید و خلاقیتتون رو به کار بندازید، کلی کار میتونید بکنید. سلام، من نیما اکرامی هستم و با یکی دیگه از آموزش‌های پریمیر در خدمتتونم. همونطور که اول ویدیو دیدید، می‌خوام در مورد کیفریم گذاری و مبحث کیفریم صحبت کنیم توی این ویدیو. مبحث کیفریم خیلی دنیای بزرگیه و امروز یه چیز کوچیکیشو می‌خوایم یه گریزی بزنیم و چیزای جالبی با هم یاد بگیریم. پس می‌ریم داخل نرم افزار و می‌بینیم که به چه صورته. ببینید، من این لوگو رو اینجا دارم و یه ذره کوچیکش میکنم. از توی افکت کنترل اسکیلش مثلا میذارم رو 20 که کوچیک‌تر بشه. پوزیشنش که میشه موقعیت، اسکیل که میشه اندازه ابعاد، روتیشن که میشه چرخش، اینا دیگه به هر حال فکر کنم بدونید. پوزیشن رو میارم اینجا که مثلا حالا نقطه A اینجاست، اینم تا اینجا بره بشه B. اوکی، خیلی ساده اگه بخوایم این کار رو انجام بدیم میتونیم کی فریم پوزیشن رو روشن کنیم. اینجا یه کی فریم میذاره میبینید نقطه، و میریم مثلا اینجا که آخر ویدیو باشه اینو میاریم اینجا. حالا اگه ببینیم این خیلی ساده از نقطه A میاد به نقطه B. حالا میخوایم کارهای قشنگتری کنیم دیگه، همونجوری که اول ویدیو دیدیم. کاری که باید بکنیم اینه که رو کی فریم اول کلیک راست کنیم و از تمپورال اینترپولیشن روی گزینه ایز اوت بذاریم و کی فریم دوم رو روی گزینه ایز این بذاریم. حالا اگه نگاه کنیم میبینیم خیلی نرمتر این اتفاق میفته. ببینید، میبینید دیگه نیومد، یعنی این لوگو همونجا ثابت نشد، نرم اومد. خب چرا این اتفاق افتاد؟ باید درکش کنیم که به چه صورت این اتفاق میفته. بغل پوزیشن یک فلشی هست که اینو من بازش کنم، میبینید یه اهرم مانندی، یه هلالی، یه سرسره مانندی درست کرده که با این حالت دیگه لوگو میبینید خیلی نرم میاد و نرمم وای میسته. تا قبل این اینجوری بود، از نقطه A میخواست بیاد به نقطه B صاف میومد ایست میکرد، ولی الان میبینید آروم میاد آرومم وای میسته، آروم میاد آرومم وای میسته. حالا میتونیم خیلی قشنگترش کنیم. روی یکی از این کیفریم ها کلیک کنید، یه همچین اهرمی براتون فعال میشه. میبینید اینو هر چقدر بکشید، مثلا اینو میکشم به سمت چپ و میبینید چجوری شد. این یعنی اینکه آروم بیام، کم کم سرعتم رو برم بالا، اینجا دیگه سرعتم اوج بگیره وایسم. ببینید اینجوری آروم میاد وای میسته. دیدید چقدر خفنه؟ حالا میتونیم برعکسش کنیم، این یکی اهرم رو بکشیم به سمت چپ. این یعنی چی؟ یعنی اینکه تند برم آروم وایسم. نکنید اینجوری. اینجور کارا خیلی توی لوگو موشن که حالا میشه تو گفت تو لوگو موشن ها استفاده میشه، توی موشن گرافیکس خیلی استفاده میشه این حرکت. و کلا شما اگه مبحث کیفریم رو یاد بگیرید خیلی میتونید ویدیوهاتون رو قشنگتر کنید. همه ماها که خب تولید محتوا میکنین به هر حال یه لوگوی داریم، یه متنی داریم، یه چیزی رو میخوایم وارد پریمیر وارد ویدیومون بکنیم و خب اگه با جلوه خیلی خاصی اتفاق بیفته خیلی مخاطب حس بهتری داره. دیدید وقتی آیفون کار میکنی چقدر حس بهتری داری تا اینکه مثلا میری با یه گوشی دیگه کار میکنم. من خودم فن آیفون نیستم، ولی رابطه کاربری خیلی بهتری داره. چرا؟ چون همه چیز نرم اتفاق میفته، همه چیز جلوه گرافیکی قشنگی داره، نوتیفیکیشن رو میکشی با این خیلی نرمی اتفاق میفته. ولی تو گوشی های اندرویدی معمولا اینجوری نیست، جذابتره دیگه. شاید عمقش رو نداریم که چرا اینجوریه، ولی میگیم که اون بهتره، باحالتره، حس بهتری میده. این هم دقیقا اینجوریه. شاید مخاطب عام متوجه نشه که ویدیو شما چه فرقی میکنه با ویدیوهای دیگه، ولی وقتی یه لوگو یه متن رو به شکل گرافیکی خیلی خوشگلتری وارد
صفحه میکنید حس بهتری میگیره. یه چجوری بگم، نمیدونه چه اتفاقی افتاده ولی میدونه که بهتره. پس باید دقت کنید موقع تدوین به اینجور کارا. حالا با هم دیگه بیشتر یاد میگیریم. خب این الان شد، با سرعت میره، وای میسته. حالا میتونیم این کارم بکنیم، اینو بیاریم یه ذره اینورتر، اینم بیاریم اینورتر. این چی میشه؟ این یعنی که آروم برو وسط اوج بگیر، دوباره آروم وایسا. ببین میره این وسط رسید، سرعتش زیاد کرد. دیدین همه همینه ها، یعنی از نقطه A میخواد به نقطه B، ولی چقدر متفاوت، چقدر جلوه های جالبی میتونیم بهش بدیم. حالا همه اینا این آپشن دارن ها، یعنی تمام کیفریم ها رو ما میتونیم اینجوری نرم کنیم. فقط میگم کافیه که بدونید به چه صورته. نمیخوام تایم آموزش هم زیاد بشه و حوصله سربر بشه، این نیاز به تمرین شما داره. تمرین میکنید یاد میگیرید. یه مثال دیگه هم میزنم، مثلا میخوام اسکیل رو هم وارد کنم. میخوام یه کاری کنم که لوگو انگار که حول یه محوری میچرخه. من روی لوگو روی کیفریم اول میمونم، کیفریم اسکیل روشن میکنم، میرم رو کیفریم آخر، باز هم یه کیفریم خالی میدم. در واقع هیچ اتفاقی نیفتاد توی اسکیل، ولی این وسط که رسید، این وسط اسکیل رو یه ذره کوچیک میکنم. این وسط این ورا رسید، یه ذره اسکیل رو کوچیک میکنم. اینو بیارم بالاتر، مثلا میکنمش 10. حالا ببینید چه اتفاقی میفته. دیدید انگار که دور زد یه چیز، اونجوری رفت دور زد اومد. حالا میتونیم این رو هم کلیک راست کنیم، اوتو به زیر بدیم، این رو هم ایز این، این رو هم ایز اوت. حالا اگه اینم نگاه کنید میبینید یه حالت منحنی اتفاق افتاد، یه اسمانق. تا قبلش اینجوری بود. دیدید حالا اینجوری شده، یعنی که خیلی نرمتر اتفاق میفته. ببینید چقدر خوشگل رفت. میبینید انگار که دور یه محور چرخید اومد. همین منحنی ها کار اصلی رو میکنن، در واقع همون کروز. توی بحث کیفریم گذاری هم دقیقاً همین جوریه. کیفریم گذاری مبحث خیلی خیلی پیشرفته ایه و نیاز به تمرین زیادی داره تا عمقش رو درک کنید. اگه تدوینگر هستید، اگه توی ویدیوهاتون از کیفریم استفاده میکنید، حتما تمرین کنید و به این شکل از این به بعد جلوه های خیلی قشنگتری به ویدیوهاتون بدید. همین، مراقب خودتون باشید، حتما مبحث کیفریم رو تمرین کنید تا کارهای خیلی خفنتری انجام بدید. مرسی که ویدیو رو تا آخر تماشا کردید، امیدوارم لذت ببرید و به کارتون بیاد. کانال یوتیوب رو سابسکرایب کنید، حمایت شما باعث دلگرمیه. مرسی که هستید، با لایک و کامنت های قشنگتون میتونید این پست رو خیلی خفن‌تر کنید. مراقب خودتون باشید، خداحافظ.